سلام. زندگی روستایی قصه است از آرامش و سادگی. صبح‌ها با بوی خاک تازه و صدای پرنده ها آغاز می شود. اینجا خبری از شلوغی‌های شهر نیست. زندگی در روستا یعنی همنشینی با طبیعت، دوستی با زمین و حس خوشبختی در هر لحظه ساده. اینجا هر روز فرصتی است برای دیدن زیبایی‌های کوچک و لمس آرامش واقعی. زندگی روستایی جایی است که دلها به آرامش می‌رسند و روح سبز و زنده می‌ماند. زندگی تو روستا مثل یه نفس عمیق از دل طبیعته. صبح که چشم باز میکنی صدای قوقولی قوقوی پرنده ها رو میشنوی و صدای تازه و خنک میاد تو صورتی که پر از بوی خاک و علف های تازه است. اینجا خبری از ترافیک و بوق ماشین نیست، فقط صدای آب رودخونه و وزش باد ملایم. زندگی تو روستا یعنی نزدیک بودن به زمین، به آدم ها و به خودت. اینجا هر لحظه پر از آرامشه، پر از حس خوب و ساده. زندگی روستایی یعنی این که بتونی با دل خوش و آرام زندگی کنی و هر روزت پر باشه از لبخند و امید. زندگی تو روستا یه جور انرژی مثبت خاصی داره که کمتر جایی میتونی پیدا کنی. هر روز که چشاتو باز میکنی یه فرصت تازه است برای اینکه رشد کنی، قوی‌تر بشی و از خودت و زمین چیزای جدید یاد بگیری. زندگی شاید ساده باشه اما پر از قدرت و امیده، قدرتی که وقتی با تلاش و صبر ساخته میشه. اینجا هر قطره عرق و هر قدم کوچیکی که برمیداری تو رو یه قدم به هدفت نزدیکتر میکنه. زندگی روستایی بهت یاد میده که موفقیت فقط به داشتن چیزای بزرگ نیست، بلکه از قدم‌های کوچیک، پشتکار و عشق به راهت میاد. پس با دل پر از امید و قدم‌های محکم ادامه بده. دنیا به اون انرژی تو نیاز داره. امروز تو حیاط خونمون قرمه سبزی دارم میپزم. همون خورشتی که بوی خوشش همه رو دور هم جمع میکنه. سبزی‌های تازه و خوش رنگ از باغچه چیدیم. پیاز داغ که تو قابلمه میرقصه. گوشت نرم و دوست داشتنی که داره کم کم جا میفته. دود آهسته آتیش زیر دیگ بوی زندگی رو تو هوا پخش میکنه. همه منتظرن تا کنار سفره بشینیم و از این طعم شیرین زندگی لذت ببریم. پختن قرمه سبزی تو حیاط روستا یعنی شادی ساده، دلچسب و خاطر انگیز.